توی ژاپن نینجا نماد مبارزه با بی‌عدالتی و مقابله با زور و ستم. به اعتقاد مردم ژاپن نینجا باید همزمان هم مدافع خوبی باشه هم مهاجم خوبی باشه که بتونه تو دل تاریکی با ضربه برق‌آسا دشمن رو از بین ببره. تو روزگاری که خط هافبک بلژیک به پختگی کامل نرسیده بود و کوین دیبروینه تازه داشت پله‌های موفقیت رو پیش می‌برد، توی قلب هافبک بلژیک یه نینجای قرار داشت که کسی جرأت به حمله دروازه بلژیک نمی‌کرد. اون نه تنها لحاظ دفاعی عالی بود، بلکه میتونست با یه شوت از راه دور غیرمنتظره حریف رو پای در بیاره. راجر ناینگولان که یار وفادار دروسی توی خط هافبک روم بود و تو سالهای 2016 تا 2017 روم بدون توتی روم رو تا نیمه نهایی UCL برد. اگه مصرف سیگار رو کمتر می‌کرد با مارتینز مربی اون وقت روزهای بلژیک خوب رفتار می‌کرد، شاید الان یه ستاره بالای لوگو فدراسیون فوتبال بلژیک و شاید مثل لقبش توی بازی با فرانسه توی نیمه نهایی 2018 با ضربه برق‌آسا خروس فرانسوی از پای در می‌آورد. رقیب کرواسی تو فینال جام جهانی سال 2018 میشد. اما کی از دل نینجا عاشق ما بود؟ ناینگولان که بعد از انتقالش به اینتر میتونست خیلی پیشرفت کنه، اما تو روزهای اوجش از اینتر به کالیاری رفت، اما نه سر لج و لجبازی مثل تیم ملی بلژیک. این دفعه برای عشق رفت. همسر او در شهر کالیاری بود و او در میلان که راجا متوجه سرطان همسایه شد و با کلی تلاش به تیم کالیاری پیوست. کالیاری تیمی بود که او رو معروف کرد. او به کالیاری پیوست تا مراقب همسر خود باشه، چون یار خوب تمام ماجرا. بعد از صرف عشق و تیمار از همسر درمان شدن همسرش، حال راجر ناینگولان قصه ما با انتقال‌هایی به رویال آنتورپ و اسپال و الان بازی در تایلند به فوتبال خود پایید. کسی که 4 فصل متوالی در تیم سال سری آ قرار گرفت، هیچ وقت فکرش هم نمی‌کنیم که با خودش همچین کاری کنه. اما خانواده خیلی مهمه، حتی برای نینجا مغرور.